خوشی سایه بانه بر خریما، همیشه در لبی ما یک دعا هست که باشی سایه بانه بر خریما. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم. خب ای سراینده نامشان بگیرم خوبه، در اکسای در اکرانش موش شنوختنش یا که هسته دیدینش مسلمه قادیروه، معلوم است که ای مسلمان زاده های مسلمه خلش علاقه تسلیم شیده قادیروه. ای قادیر یک صفت پروردگار های این را میدونم بفکرم. ای دیگه گپی با ترجمه بفیم نیاز نداره، زیهی ای پیشو ای سرور ما آدمی آزاد هیچ کسی سرور قبول نمیکنه، ای را بدونین بیا روزیتونه. غلام، کنیزک، برده یا که رب همیشه سرور داره و باید سرور داشته باشه. هیچ نفر آزاده با فکرم، ای غلام نیست. خیلی شاید نمیگین که بسیار دل صافک ای را مجبور کرده گیان ای صحنه رونده نشوه محروم نشوه میبراید در وصفی شعر میخونه، اما گپوش خطرناکه. میگه که ما شب روز همیشه این کلمه برده و پستیانی میگه ما دو میکنیم که تا سویابون در بالای سر ما باشیم، مانند اون ملای ماشینیک یا که ملای چپلوس. همین نماز میخونه که همین گپا گفت، برای پرسنش در حق امون رحمتی و چش همین روز دعا کرد یا که نکرد. این گفته زیگه ما همیشه در وصف امومالی یا که پیشوای نوزنین ما دعا میکنیم، دروغ میگم دختر. چپلوسی نگاه که برای چه خطرناک های و گناهی کبیره های در چاپلوسی نفاق داخل می شود. نفاق کسی بفهمه، برای نفهمیدگی بفهمونه، نفاق در داخلش دارد دروغ، دروغ، ریاکاری، خیانت. وقتی آدم چاپلوسی کنه انمی چیزا را، انمی گناه ها را استفاده می بره، انمی عملای بد، انمی عملای حرام استفاده می بره، انمی از دروغ گفته است. او دیگرش هم دروغ گفت. یگان تا یا همیشه در گجات در حقی امومالی دو کردی، برای پرس که همین هفته نماز خوندی در همین امومالی در یادت زد در نمازت. با میگون که آزاد های هر یک نفری که آزاد باشه در وصف کسی تاریخ چه بنده و برده و کنیز غلام نمیگیره. نگاه کنین تنهایی سراینده نیست های، من اینجا چند تا نمونه برای شما پیشنهاد کردم، صورتش هست در اکران. با میگون نفری هستن که یا چهره یا شخصایی که یک قدم میشناسشون و ما گلچین کردم، آیا شما فکر میکنید یک آن سرانده بغیر از زمین نمیخونه یا که نخونده؟ خونده، زیاد نفر خونده، فقط یک نفر نخونده و را احترام شد بجا آوردن در کار، اما در داخل نیست. یا شاید در امریکا، بعضی وقت در کانادا سال دهزار اجل اگر یاد داشته باشین صدرالدین اجندین نوشا میگیرم، سال 2018 مجبورش کردن که در وصف امومالی شعر بخوند. او در خارجه بود، نخوند. مردک واقعا نموس داره، انسان های چاپلوسی را قبول نداره، خشومتگی را قبول نداره، نخوند. گفتنش که تا انداز قرض داری، شما میدونید نه همین سراینده ها کسی شد باشه، حتی سراینده یک طرف باشه، دختور هم باشه، معلم هم باشه، یک ملیسه باشه، همون روسی میگن که پرابا کنه، کم ترک جرعت کنه، امومالی را خشومت نگه، تعریفش نکنه، اما کدام ساختوری کدام چی وزارتی در باشه در حال یا ای کار روندش میکنن یا قرضدارش میکنن یا اگه تهمتش میکنن. همین سرایاندار هم همین خیلی کردن، صدرالدین گفتن که تو از انداز قرضداری، گفت ما همه هر ماهشم میسپردم، ای کدام انداز کدام ما نه، بیای پیش گب میزنی، شما تصور کنید بین بیای پیش ما گب میزنیم خطید نرفتیستای و باید نروه. این اوزی ما حتما با او میرسه، نره که ترا مجبورت میکنن، باید برای تو زپدلا باشه، برای هر یک مسلمان تاجیک، برای چی میگم تاجیک سربلنده، باید زپدلا باشه که فرق نداره او تاجیکه او غیر تاجیکه، تو بخیزی خشومتش بگو، این زپدلا باید باشه، نه باید تاجیکستان بروه در وصف او شعر نخونه. دیگه سراینده هم باید شعر نخونه. آخه من روی امی چیزی را میگم با راهش را میگم، با میگین که یورا مجبور میکنه که اینا ما هم میگم اخه ای وطن بیرون شین، یعنی ای وطن یک مدت هجرت کنین. اونا سریو گرما برای چی میگم سریو گاو
ارگا پول کمتر سختش میگم برای هجرت نمیکنه، یعنی ای وطن بیرون نمیشه دموجا غلام یوی که امو خوش اومد گفتم میشینه اینا بردم بگلو محکمش کن چیکار بکرد ای رحمان فقط دفاع میکرد یگون گپ خوب و کار خوب شما ندیدین که برام را محکم کنه.